أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لوليه والصلاة على نبيه أما بعد قال الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس إسلام اعتدالنا ميان رويكها عمل بيزره سكاليوت يعني بیایید پلاس کنیم نو شیسه اگر عمل بیاسناره اعتدال میان روی گوید اعتدال میان روی میگوید بی وجه کنیم نچک جهالتین معاشرین نو اگر جهالت خط ناره جاهل انسان لا دسکر این دسکر منزر بونگوزین گوامد معاشرین نو دی چیز پو موزن گو ارگوست دی چیز پو سکاری که عمل بیارگوس بین ڈاکٹری سی من فید پیس من پو موزن سون ناره کوسی کوری ٹیم ایکا سکاری خزین من ناره انشاءاللہ لیحمو گوی دوک توک زرن چوک گنگ مرش چی خریزانا ریاکشن گوید کو شید دنیا ارگاله ود یا کون لچی پته یو دیگه ما من میت پیسمان پوینه آدم مزادوک پناره مزوس پی وجه سیکا کو دنیا ای کنرگله گود اسلام احکام کنسان هو به هو جس طرح جسم لرگوس پنتصخ فو روح پولسان یعنی اسکار معیار ترازو اعتدال میان روی هر چیزی نورگوس پین اور اعتدال میان روی علم ندرسه رابطو اشین جهالت ندرسه سان رابطو اشنيوت امير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه في حفظ كسل بمد لا يرى الجاهل الا مفرطا او مفرطا جهالت يت بي انسان کو یا افراط شکار گوین یا تفریط شکار گوین جاچک پکو مسجد نخوان بیومی من یا مخصوم مسجد کور لخوان گوی من جاچک پکو مجلس نو لیی عاشق ولایی جامع بجیغا کو مجلس خوان چیبه زرن کوربین جاچک پو کو نتپایود نسان روزو دوک بین زامی سی ٹھول زره دعوت بیسنا قبول بیمین جاچک پو کو سی روزا خوان چیر گوس پی دوک پی من احکام اسلامی نسان جهالتی کرداریت اشین جهالت میشس پیود پو نادانیو ویسی انسان یا افراط طرف لکرت یا تفریط طرف لکرت سرونز دوک پرگوست وقتی معاشرین نو گوین یوت پی اور صدر اسلامی کا سون فیوت پی مثال کننگ نچک خداوند عالمی سی انسان کو نفری خصوصا جوان کو نفری غریزه جنسی سترونگ مایوت پولا کنٹرول بی آیوت پولا دیوینگ نو افراط و تفریط میگوا یوت پولا بخستون یقصد صيغين يا دائمين قوين متعين دائمين عقد زرنا حلال طريقي کا کنٹرول بھی آیوت بھی لم يقصد لیکن دی جہالتی وجہ سے کھا یا نہیں معاشرین نو یا افراد خدا نخواستا زنائی طرف لا ہم جنس پرستی طرف لا خدا نخواستا خداوند عالمی سی مسکل فیوت پی مبیس زر تاکید بیس پیوت پی ده حکم کنی طرف لا گوایوت پی سن چانسیوت اور کبھی تفرید سو فی وجہ سکھا چرگوس پی غال مخصون مشید غری زندگی بحال بیا مین مدر پدر یا منگی چنگا چی بس سو زرنا بخصون مبیادو گت یا اشی پو دنیا ایکن ارگلست یا زون پو دنیا ایکن ارگلست چیرگوس پی پروفونگ ایشرا ارسس بورد یا اتن آنو ایشرا ارسس لبورد زر اسلامی دی حکم بو که عمل مبیادو فی وجه سکا یعنی معاشرین نو فسادات یعنی معاشرین نو گوایوت پی لسکن خدا میرن میوت پی لسل دنت دی طرف لا افراد دی طرف لا تفرید دیویش دن تحریم دوک پر گوست امام رضا یا امام الصادق صلوات الله وسلامه علیه فیخ پیشرا بوسترین چی کنسلو ده بوسترین پوسی ده خاتون پوسی عرض بید یلفو
nga dunia phanset nga tarike dunia sonset imam sadiq sallallahu alaihi wasallam fa kasal bi dunia phanset maqsad puchin dunia tarak besed maqsad puchin zabtung bi amara las bi amara na baxton be men ngayang baxton bi amet imam sadiq fa posi kasal bi do cha wajah po baxton mi be wajah po عرض به سر الفو دیوی وجه سی که غلطن خداوند عالمی سی فضل و عطا و بخشش چی چنش ازده بگا غچن رینچن چی گا خدای شرا امامی سی با شخصنا کسل بیونس انصرفی چیزر بیندو دو چی تم چین بخصون مبیا خداوند عالمی حکم په عمل بسنا خدای شرا عزیز گوا دو چی کړین لوک دی کړو فلو کان ذلک فضلا اگر بخستون مبیا دوک سے فضیلت چی توبین سوک پنا بخستون میبیایت پو فضیلتین سوک پنا لکانت فاطمت احق بی دی فضیلت پولا دی رنگچن گوایت پولا حضرت زہرا عزیز ان پا احق ان پا مستحق ان پا من کی کام پتزن بخصون میبیایت پا فضیلت این سوک پناره پیغمبر رینچنی بمو حضرت زهرا بخصون میبیار گوشپین پا انهو لیس احد یسبقها الى الفضل ده بانوی با کرامت ده خاتون با عظمت سیدت نساء العالمین ظرفیت پی فاطمه زهرا بخصون بیس فضیلت کانگیسی بخصون مبیا فضیلت چل را دی کڑو غلط کڑین پس اعتدال دو پر گوشپین جهالتش دنا تارینگ دوک پر گوشپین خدایا غیانگا ملسنگ علم و ایمانی نور و معرفتی کسنین کن منور واید پی توفیق شز بس یا الله والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته